سلام دوستان، به کانال آکادمی آرش خوش اومدید. من آرش عطار هستم. تو این ویدیو کیفریم گذاری و حرکت کاراکتر و یک سری تنظیمات مهم در مورد کنترل‌ها رو به شما آموزش میدم. توی 2 درس قبل اومدیم و این کاراکتر رو ایجاد کردیم و برای انیمیت کردن آمادهش کردیم. پس اگه 2 درس قبل رو ندیدید توصیه میکنم حتما برید و ببینید. من لینک این دوره انیمیشن سازی رو هم توی این قسمت و هم زیر ویدیو واسهتون قرار میدم تا برید و ببینید. خب دوستان، اول از همه میام و از قسمت ویندو اون پلاگینی که قبلا توی درس 1 نصب کردیم اینجا پلاگین دویک رو باز میکنم به این صورت. بعد میام روی این کامپوزیشن اون که قبلا اینجا داشتیم دبل کلیک میکنم تا تمام لایه ها رو تو اینجا ببینم. بذارید من این سالیدم باز بکنم که کاراکتر رو بهتر ببینیم. اولین چیزی که اینجا میخوام بهتون میگم اینه که میتونیم لایه ها رو که نمیخوایم رو بیایم و پنهان کنیم. ما اومدیم و درس قبل این کنترلر رو اینجا ایجاد کردیم که میتونیم در واقع کاراکتر بیام باش حرکت بدیم. بقیه لایه ها رو اینجا نیاز نداریم، فقط سبز پررنگا رو نیاز داریم. پس من میام و این گزینه رو میزنم. الان روی هر کدوم از این گزینه‌ها که کلیک کنم میاد و اون لایه های دیگه رو برای من به این صورت پنهان میکنه. یا میتونم از اینجا انتخابشون کنم تا اینجا بیام و این گزینه رو بزنم تا همشون با هم پنهان بشه. حالا اگه دوباره خواست بشه میتونیم این گزینه رو بزنیم و دوباره اونا آشکار میشن به این صورت. حالا ما دیگه اینجا راحت میتونیم هر کدوم از اینا رو بیایم انتخاب کنیم و مثلا دست‌با و بقیه اعضای کاراکتر رو حرکت بدیم. نکته برای دوستانی که ما میتونیم هر کدوم از این کنترل‌ها رو بذارید من یکم زوم بکنم تا شما ببینید. ببینید اینجا علامت دست هست، میتونیم دست رو جابجا کنیم. ببینید یا اینجا مربوط به لگن هست، اینجا مربوط به بدن هست. حالا برای اینکه اینجا لایه ها مشخص باشه میتونم مثلا اینجا روی بادی اینجا که رنگ سبزی کلیک بکنم و مثلا رنگش رو یلو یا زرد بذارم. ببینید میاد و این خط رو برای من زرد میکنه. من میدونم که این مربوط به بدن میشه. یا میتونم مثلا لگن رو اینجا انتخاب کنم، مثلا رنگ لگن رو مثلا یک رنگ حالت بنفش بذارم. ببینید اینجا میاد و لایه‌اش رنگ بنفش به خودش میگیره، اما هنوز رنگ خودشون تغییر نکرده که در ادامه بهتون اونم میگم. حالا برای که بیایم دوستان اینا رو یه مقدار بزرگتر بکنیم و حتی رنگشون رو تغییر بدیم، این مثلا تنظیمات داره که من بهتون میگم. مثلا من میام تو قسمت هند 2، ببینید این دست ما اینجا انتخاب شده، درسته؟ میام و اینجا اینو انتخاب میکنم، باز میکنم. بعدش میام تو قسمت کانکت، ببینید اینجا رو باز میکنم. از قسمت کانکت میام تو قسمت کنترلر و اینجا آیکون رو باز میکنم. میبینید که اینجا ما میتونیم بیایم و رنگش رو تغییر بدیم. رنگ این دست که میتونیم بیایم و تغییرش بدیم. ببینید اینجا من میتونم مثلا اینو یه رنگ سبز بذارم. ببینید اینجا بیام رنگ سبز رو بزنم و اوکی کنم. میبینید که اینجا میاد و رنگ دست برای ما سبز رنگ میشه. میتونم بیام حالا یه مقدار از قسمت سایز هم بزرگترش بکنم، ببینید که راحت‌تر بتونیم بیایم و اینو حرکت بدیم. مثلا اینجا الان برای من مناسب، مثلا من روی 130 میذارم، اینجا کلیک میکنم، الان بهتر شد، ببین بزرگتر شد نسبت به این و ما راحت‌تر میتونیم حرکتش بدیم. توی قسمت پوزیشن ببین اگه اینجا جا میتونیم جابجاش کنیم، ببینید به این صورت که الان جاش مناسبه. از قسمت فلیپ میتونیم بیایم و حالت معکوس بهش بدیم به این صورت. از قسمت اورینتیشن هم میتونیم بیایم و به این صورت حالت چرخش بهش بدیم و از قسمت اوپاسیتی هم میتونیم کم رنگ و پر رنگش کنیم. پس این هم تنظیمات مربوط به این کنترلرها بود که بهتون گفتم. حالا اگه من بیام و روی سایز توی این قسمت همه این کنترلرها رو میخوام بیام و همین سایز کنم، روی سایز کلیک میکنم، کنترل C میزنم و اینجا رو میبندم. الان میام تو قسمت هند 2 که این قسمت باشه، کنترل V میزنم که میاد و اندازش اندازه این میشه. و حالا دوباره میتونیم بیایم تو قسمت مثلا افکتش باز کنیم، اینجا رو بیایم تو قسمت کنترلر، دوباره تو قسمت آیکون و دوباره حالا رنگش رو سبز کنیم تا با این قسمت دست هم رنگ بشن و بقیه تنظیمات که گفتم به چه صورت هست. حالا هر کدوم از اینا رو ما میتونیم مثلا هم انتخاب بکنیم، اینجا بیایم و اون سایزی که کنترل C زدیم روی این کنترل V اگه بزنیم اینجا میاد و این قسمت بزرگتر میشه به این صورت. دقت کنید من کنترل Z میزنم، کنترل V میزنم، به این صورت
بزرگتر. روی بادی هم که اینجا کلیک بکنم ببینید اینجا دوباره همون کنترل سی که زدیم اینجا کنترل وی بزنم دوباره سایزشو میاد و برای ما اینجا بزرگتر میکنه. برای تمام لایه‌ها میام و این کار رو انجام میدم، کنترل وی میزنم تا اون سایزی که اونجا کپی کردم بیاد و برای من بزرگتر بشن. این قسمت هم فوت و پا هم به همین صورت کنترل وی میزنیم تا اینا رو یه مقدار به این صورت بزرگتر کنیم. خب دوستان حالا من میام و اینا رو یه مقدار صاف میکنم به این صورت. خب یه مقدار عقب میام اینجا روی فیت میذارم. حالا دوستان فرض میکنیم که میخوایم دست رو به این صورت بچرخونیم و بیاریم توی این قسمت. ببینید به این حالت، یعنی حالت دورانی و بچرخه. اگه ما بخوایم این کار رو انجام بدیم دقت کنید چه اتفاقی میفته. من حرف پی رو میزنم تا پوزیشن برای من فعال بشه. اینجا میام و روی این قسمت دست ببین میخوام این دست رو حرکت بدیم دیگه، میام و اینجا پوزیشن رو کرونومترشو میزنم تا یک کی فریم برای من اینجا ایجاد بشه. بذارید من اینجا مقدار بزرگتر بکنم تا شما بهتر ببینید. الان مثلا میام ثانیه 5 خیلی زیاده ولی برای اینکه راحت تر ببینید میام توی این ثانیه 5 و مثلا دست رو میچرخونم و توی این قسمت قرار میدم. دقت کنید الان ببینید چه اتفاقی میفته. دست حالت دورانی نداره، از اینجا خط مستقیم میاد و توی این قسمت قرار میگیره که برای ما مناسب نیست. برای اینکه ما بخوایم دوستان اینو اصلاح بکنیم بیایم یکم زوم میکنیم. من روی فریم 0 قرار بدم مقدار زوم میکنیم. اینجا میبینید که این نقطه هایی توی این قسمت ها وجود داره. ببینید کافی بیایم و این نقطه رو به این صورت بالا بکشیم. ببینید میاد و این حرکت دورانی رو به این صورت برای ما ایجاد کنیم. این خطیه که دست ما میچرخه. پس من میام مقدار اینو بالاتر میبرم تا حالت دورانی برای من افزایش پیدا کنه به این صورت. حالا اگه من بیام و مثلا از اینجا پلی کنم پایین تر ببرم ببینید که دست به صورت دورانی میاد و برای ما میچرخه. حالا اگه بیام توی قسمت کامپوزیشن و بخوایم اینجا بهتر ببینیم زوم کنیم مقدار ببین دوستان چه اتفاقی میفته. دست از پشت این اتفاق براش میفته و میچرخه، در صورتی که دست بعد از جلوی سر بچرخه. خب البته این مچ دست هم باید اصلاح بکنیم. برای اینکه این دست بیاد و از جلوی صورت حرکت بکنه چون دنیای طبیعی به این شکل هست میام من اینجا دبل کلیک میکنم روی کامپوزیشن میام و این گزینه رو میذارم تا بقیه لایه ها بیام و برای من نمایش داده بشن. لایه‌ای که پنهان کرده بودیم میام و این لایه سر رو از اینجا انتخاب میکنم. ببینید از اینجا اینو که انتخاب کردم میام و اینو پایین قرار میدم، مثلا توی این قسمت قرارش میدم. اومدیم و لایه پایین قرارش دادیم که زیر دست و این لایه های دست رو در واقع بعدا این قسمت هستن. لایه سر رو من پایین گذاشتم. الان اگه بیام توی کامپوزیشن ببینید که دست اومد جلو. ببینید به این صورت. چرا؟ چون ما اومدیم و سر رو لایه پایین قرار دادیم و الان دست لایه بالاتر. ولی اگه بازم زوم بکنم ببینید میاد و از پشت گردن رد میشه. پس ما باید بیایم و گردنم لایه زیر قرار بدیم. اینم توی این قسمت و لایه گردنم انتخاب میکنم و میام اینجا قرارش میدم. ببینید الان اگه بیام تو کامپوزیشن میبینید که دست اومد و جلو قرار گرفت. این مقدار من بیام بالا اینجا روی 0 پلی میکنم. ببینید دست وقتی که حرکت میکنه میاد از جلوی صورت و گردن حرکت میکنه. حالا اینجا من میام توی این قسمت مقدار زوم میکنم تا این مچ دستم بیام و اصلاح بکنم. ببینید من میام توی این قسمت کنترل بالا هند رو انتخاب میکنم مربوط به این دست. میام توی این قسمت ببینید حالتش الان خوبه دیگه. میام و آر رو انتخاب میکنم چون میخوام بچرخه. روتیشن رو انتخاب میکنم. این کرونومتر رو میزنم یک کی فریم ایجاد میشه. میام تو همون ثانیه 5 قرار میگیرم اینجا و میگم که مچ بیاد و توی این قسمت برای من به این صورت یک حرکت دورانی داشته باشه. ببینم از کدوم طرف به چرخه بهتر، مثلا توی این حالت. حالا ببینید من میام رو ثانیه 0 قرار میگیرم توی کامپوزیشن قرار میگیرم و دوباره پلی میکنم. ببینید دست به چه صورت میچرخه میاد و به این صورت برای ما میچرخه. حالا دوستان میتونستیم مچ دست رو از اون سمت بچرخونیم که حالت طبیعی تر باشه که حالا خودتون دیگه این کار رو انجام بدید. حالا من دوباره برمیگردم توی قسمت کامپوزیشن هم. بذارید من این کی فریم ما رو بیام و دلیت بکنم از اینجا. دوباره دست رو به این صورت سر جای خودش قرار بدم. بذارید من
حرف یو رو بزنم تا همه کیفریم ها اینجا مشخص بشن. اینجا هم دلیت بکنم کیفریم ها رو. فریم 0 اینجا هم روی فیت قرار میدم. الان فرض کنید که میخوام یک توپ بیایم و مثلا عکس یک توپ اضافه میکنم، میام و اینجا قرار میدم توپ و مقدار دورتر میشم و توپ و مقدار کوچیکتر میکنم. اینجا میام مثلا توی قسمت قرارش میدم. دوباره میام روی فیت اینجا رو قرار میدم. من دستام توی حالت عادی قرار بدم. حالا دوستان فرض میکنم که میخواین این کاراکتر ما بیاد و این توپ رو شوت بکنه. خب من کافی بیام و پوزیشن های مختلف رو تغییر بدم. وقتی که میخواد بیاد و این توپ رو شوت بکنه، ببینید مثلا من اینو انتخاب میکنم، کنترل اینجا برای من انتخاب میشه. میام و حرف پی رو میزنم، پوزیشن فعال میشه. کرونومتر رو میزنم، میام حالا فعلا ثانیه 5 قرار میگیرم. من دقیقا بیام و اینجا 5 رو بنویسم تا ثانیه 5 دقیق باشه و توی این ثانیه میگم که مثلا این پا بیاد و توی این قسمت قرار بگیره و یه مقدار بذارید خمش بکنم. خب ببین الان چه اتفاقی میفته، میاد و به این صورت توپو شوت میکنه. حالا میتونم این مقدار اینجا پا رو صافتر بکنم، فکر کنم بهتر باشه. ببینید به این صورت. حالا میتونم بگم که توپم میخواد شوت بکنه، دستاش هم یک حرکت دیگه داشته باشن دیگه. دوباره اینجا این کرونومتر رو میزنم، دست رو اینجا یک کی فریم ایجاد میشه، میام و میگم دست رو بیار اینجا. مثلا من بیام ثانیه 5 دوباره قرار بگیرم و دست رو توی این قسمت قرار بدم. برای این دستم به همین ترتیب دوباره حرف پی رو میزنم، میام و ثانیه 0 قرار میگیرم، اینجا کرونومتر رو میزنم، دوباره ثانیه 5 میگم این دست مثلا سمت پایین حرکت بکنه. و میتونم این پا هم انتخاب بکنم، اینجا ثانیه 0 قرار بگیرم، حرف پی رو بزنم، دوباره کرونومتر رو بزنم، بیام ثانیه 5 بگم مثلا یه مقدار صافتر بشه اینجا برای من. و در نهایت میتونم حالا سر هم انتخاب بکنم، اینجا هد رو انتخاب میکنم و آر رو میزنم روتیشنش فعال بشه. میگم مثلا توی این ثانیه روی 0 کرونومتر به این صورت باشه سر و توی ثانیه 5 بیاد و مثلا این مقدار برای ما بچرخه به این صورت. حالا وقتی ما توپ رو حرکت میدیم، توپ هم باید یک حرکتی داشته باشه که من این دو فریم عقب‌تر میام، برای لایه توپم پیش رو فعال میکنم، پوزیشنش فعال میشه، میام و ثانیه 0 اینجا قرار میگیرم، پوزیشن رو میزنم مربوط به توپو تا یک کی فریم برای من اینجا ایجاد بشه. خب میام و این مقدار جلوتر قرارش میدم، میگم توپ تا اینجا قرار بگیره، مقدار کی فریمم جلوتر میبرم، میگم که از اینجا به بعد بیاد و حرکت بکنه. مثلا تا اینجا حرکت ثابتی داره، از اینجا به بعد توپ میاد و این مقدار حرکت میکنه. میام و توی این قسمت قرار میگیرم و توپ رو به این صورت حرکت میدم. مثلا توپ توی این قسمت باشه. ببینیم اینجا چه اتفاقی توپ رو میزنه. بذارید من یه مقدار کی فریم و توپ رو مقدار جلوتر ببریم. خب اینجا الان مناسبه. بذارید بیایم توی این قسمت، حالا روی فیت اینجا رو من قرار میدم و پلی میکنم. ببینید خب خیلی آروم هست چون ما تو ثانیه 5 اینو قرار دادیم دیگه. بذارید بیایم و دوباره توی این قسمت کی فریم رو همراه اینجا انتخاب میکنم و اینا رو خیلی جلوتر میرم تا حرکت خیلی برای ما سریعتر بشه. الان ببینید پلی میکنم، ببینید به این صورت میاد و توپو برای ما شوت میکنه. ببینید اینجا مقدار من عقب میرم، اینجا بعد بیاد و پا بالاتر بیاد و توی این قسمت من این کنترل رو انتخاب میکنم، اینجا میام و این مقدار جلو قرار میگیرم. توی این کنترل که انتخاب میکنم توی این قسمت یه مقدار جلو. خب اینجا ما باید بیایم و چند فریم بیایم عقب‌تر اینجا و پا رو یه مقدار اینجا بالاتر ببریم، مثلا اینجا قرارش بدیم. بعد دوستان تمام کی فریم رو من اینجا انتخاب میکنم و F9 رو میزنم تا ایزیز بشن، یعنی که حالت نرمتری هم به خودشون بگیرن. حالا میام دوباره این دستم دوستان دوباره میتونیم بریم انتخابشون بکنیم این دستا هم و یه حالت بهتری بهشون بدیم، ولی فعلا من میخوام فقط توپو فعلا شوت کنم. ببینید من پلی میکنم، ببینید اینجا به این صورت میاد و توپ برای ما حرکت میکنه. حالا مثلا میام و این دست رو بذارید من انتخاب بکنم، آر رو بزنم روتیشن برایش فعال بشه و این مقدار این دست رو یه حالت بهتری بهش بدیم به این صورت.
و توی این قسمت هم مناسبه. اینجا هم توی این قسمت قرار میگیرم. میتونم اینجا بیام و پوزیشن توپم مقدار پایین تر بیارم. اینجا دوباره کامپوزیشن 1 و دوباره پلی میکنم. بذارید من بیام و این سالیدم حذف بکنم، پنهان بکنم تا اینجا مناسب تر بشه. فیت قرار میدم مقدار پایین تر. بذارید من این کامپوزیشن رو بالاتر. الان پلی میکنم، ببینید به این صورت میاد و توپو برای ما شوت میکنه. دوستان ببینید تمام این حرکات به این صورت حالا تست بود که ببینید چجوری میتونیم بیایم و دست و پا رو به هم حرکت بدیم. میتونیم این قسمت دستم بیایم و براش کی فریم تعریف کنیم، بیایم و انتخابش بکنیم. آر رو بزنم روتیشن براش فعال بشه. به این صورت روی زوم میکنم تا بتونم راحت تر ببینمش. ثانیه 0 قرارش میدم، میچرخونمش یه مقدار از این قسمت. بعد میگم توی این قسمت هم بیاد و توی این حالت قرار بگیره تا حالت بهتری برای ما ایجاد بشه. خب ببینید دوباره پلی به این صورت. پس دوستان به همین سادگی شما میتونید کی فریم های مختلف ایجاد بکنید. میتونید اشیا مثل توپ یا هر وسیله دیگه وارد بکنید. تمام اعضای بدن رو به این راحتی حرکت بدید و انیمیشن بذارید. توی درس بعد میایم و راه رفتن کاراکتر رو با هم بررسی میکنیم که به چه صورت هست. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. حتما یادتون نره زیر ویدیو برید دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید و اگر از این ویدیو هم خوشتون اومده حتما دکمه لایک رو هم بزنید. خیلی دوستتون دارم. فعلا بدرود.